خبر بهتون بدم. خوبه یا بد؟ تا 11,000 تا اومده روی داستان اصلی. واقعا این بازی یک بازی اعتماد. فقط اینو تو ذهنت نگه داشت که مجری بره به من بگی چرا به من گفتی ضعیف. چطور که پر از تعجب. به منم خیلی برخوردش. برای رأیم یا باید از خود گذشتگی کنی یا باید به خودت فکر کنی. دلم میخواد یه چیزی رو بیام بهت بگم. بچه یه فلش بک میخوام بزنم، توجه کنید. خب از کجا میدونی که بچه‌ها دارن درست میگن؟ سروش اومد به روزا گفت کار درستی نکرد به نظر من. بی نهایت احساس بدی داشتم. من پشمام ریخته یه سری اتفاقات. ما در هر صورت گذرمون به اونجا خواهد خورد. موضوعیه که من میخوام صحبت بکنم. من اگر خودم یه همچین آدمی بیاد یه همچین حرفی بهم بزنه، میگم حداقل داره راستشو میگه. واسه آدمایی که گوش میدن به نظر من خیلی قوی ترم. پیووی ما فرق داره. رأی نمیدم. با توجه به اتفاقهایی که دیدی نمیتونیم احساسی تصمیم بگیریم. من و روزا توی خزانه تصمیممون رو گرفتیم. من جلو چش روزا بد میشم. اشتباه کردم که احساسی عمل نکردم. من رأی ندارم. رأی گیری انجام شد. چرا ضد و نقیض اصلا چه ربطه؟ هر جایی که میخوام از آدم‌ها دفاع کنم در نهایت آدم بعد من میشه. خیلی داری پرگاز میری. رأی شما محسن برای حذف. من می‌خواستم امشب هر جوری شده یه رأی بدم. اوکی. میشنویم. هممون میریم ولی درست باید بریم. به پول اضافه میکنم. راز شما رو میتونم بگم، شما میتونی راز من رو بگی. سحر میاد برام که تو زن ستیزی. منظورش نه، اجازه بده. منظورش قصد و نادرست غرض به چیز نبودش. کسی که به دوست دخترش خیانت میکنه. هر کاری کردم گردم میگیرم. میگم ترسیدم. الان من میدونم هم روزا به من رأی داده، هم میدونم که امیر به من رأی داده. دیگه من پسر رو زدن که دیگه خیلی آسونه. بی احترامی نکن سروش جان. من الان اصلا به سروش اعتماد ندارم. به هیچ عنوان اعتماد ندارم، به خاطر اینکه به تعداد متعدد ایشون کارهای غیر عرف انجام داده. اولا که اومدن اونجا این مسئله رو نگفتن، اوکی، تا اینجاش هیچ مشکلی نداره. تو رفتی با یه نفر در یک اتاقی، این اتاق یک اتاق خصوصیه. وقتی با هم یک تصمیمی گرفتید، جفتتون در اون تصمیم سهم دارید. 50% سهم شماست، 50% سهم من. پس وقتی که من میرم صبحش بدون اینکه به تو بگم، میرم تصمیممون رو با کسی در میون میذارم که ذینفع اون ماجرا بوده و تمام ضررها به اون رسیده و این ابهام براش به وجود اومده، شما در امانتت خیانت کردی. حتی بعد از اینکه به این گفتی تا آخر لحظه نفی به اون بعدش هم نگفتی، یعنی که آقا من این حرفو به فلانی زدم. شما با این کارت فقط قصدت به نظر من خراب کردن محسن بود و خودتو مبرا کردن بود. اگر سروش و مثلا محسن میومدن صادقانه همه چی رو میگفتن، اون گزینه‌ای که من و روزا توی خزانه انتخاب کردیم کلا شاید عوض میشد اصلا. دوتاتون یه نفر انتخاب کردین؟ نه، روزا یه چیز دیگه ای داشت،
نظر دیگه ای داشت، من یه نظر دیگه، ولی با هم صحبت کردیم، جفتمون به نتیجه به یه تفاهم یه واحد رسیدیم. همین 2 نفر روز اول نشستن گفتن ما بیم نت با همدیگه رفیق باشیم، با همدیگه فلان باشیم. دیدی که دیشب سر میز شام چه اتفاقی افتاد و همدیگه چقدر دیس کردن و چه توهینایی به همدیگه کردن. پس این آدما واقعی نیستن. همون چیزی که عسل گفت دیوار اعتماد بین شماها ریخته. این تخمش از جایی شروع شد که سروش و محسن رفتن توی اتاق خزانه. اون تصمیمایی که اون دوتا گرفته بودن خیلی مهم بود و اون دیوار خراب شد. آقا موقع محسن اصلا یه دفعه ناراحت شد، گفتش که این نامردی کرده، چرا اصلا اومده این حرف رو زده. یعنی با خودمون بسته بودیم که بخوایم یه چیزی رو جلو ببریم. به این داستان ادامه دار قرار بود بشه. آفرین. اینا همش میشه درویی، اینا میشه دروغایی که به نظر من، یعنی من با نت حرف میزنم، آدمایی که از روز اول اومدن یه چیز دیگه گفتن و دقیقاً فرداش یه چیز دیگه شد، عکس اون چیزی که از روز اول گفتم. اون شب قرار نبود اصلا راجع به این ماجرا حرفی زده بشه، ولی من دلم میخواست که بچه‌ها با چشم باز بردارن رأی بدن و هر کسی که واقعاً مثلا به نظرشون اوکی تره که جمع رو ترک کنه. و خب اون حرفا رو زد و خودشو اوورد توی مزن اتهام. یعنی من با بچه‌ام صحبت کرده بودم، من میخواستم بهش رأی بدم، خب یعنی الان نمیدادم، یه روز دیگه میدادم. من از روز اولی که اومدم تو برنامه با شما رفتیم تو زاویه، خب ولی هیچ کدوم از این 3 شب که گذشت به شما رأی ندادم. یعنی من فقط به اندازه حذف 4 تا آدم تو این برنامه بمونم برام کافیه که بتونم یه بخشی از تصمیمی که عاقلانه بوده ولی به نظرم اشتباه بوده بتونم جبرانش کنم و اون حذف ساحل، تبسم، هومن و محسنه. یعنی من الان دیشب هم نمیدادم، قطعا شب بعدی رأی من آقا محسن بود. و از همه مهمتر جایی فهمیدم که چقدر کار درستی کردم که بازی روانی را انداخت. اصلا بازی روانی را انداختن کثیف‌ترین کار دنیاست. بیشترین جایی که صحبت محسن منو اذیت کرد این بود که برگشت به تو گفت من الان به تو میگم ضعیف، تو چجوری میخوای از خودت دفاع بکنی؟ اصلا تو چرا باید از خودت دفاع بکنی؟ چرا باید مجبور بشی تو موقعیتی قرار بگیری که خودت اثبات بکنی؟ و این اثبات کردن برای خود من همیشه خدا وجود داشته. به نظر من این استفاده کردن از این که من یک نقطه منفی از خودم به تو نشون میدم و تو رو انقدر از خودم میدونم و تو اینو بخوای تو زمان سختی، تو زمان مشکل، مثلا من رازم اومدم به دوستم گفتم 1 سال بعد باهاش مشکل پیدا کردم، تو اون راز تو روی من بزنی، یه چیزی از زندگی من فهمیدی اونو به روی من بیاری. بدترین کار ممکن اینه. من با یه ایدئولوژی تو کل این سالها زندگی کردم که دیروز تمامش عوض شد. محسن به من که هم اتاقیش بود صحبت اونجا رو نکرد. با کار سروش اصلا حالا موافق نیستم. حرفی که میگی درسته که باید با هم هماهنگ کردن، یک چیز خصوصی بوده یا باید میگفتن یا نمیگفتن، اوکی خب. اما صحبتی که داری، اما محسن هم خورده شیشه ای داشت که نمیخواست بیان کنه. به قول تو فکر نکردی که ما بعدا اینو میبینیم اینقدر ریلکس هی با ما هی میگی من منتی نیستا، من بهترین کارو کردم، منتی نیستا، بعد تو روی ما بعد اینجوری میکنه. بعد تازه موقعی که امیرحسین هست شد تو گوش من، به نظرت ساحل رای داده؟ هومن چرا اینجوریه؟ هی داشت مثلا فازی میداد که من مثلا جوز بزنم رو هومن، رو ساحل، هی جوز منو بیشتر کرد رو ساحل. خیلی عصبانی شدم و دوست داشتم که بهش رای بدم. یعنی اینجوری بودم که خب که بین این آدم‌ها این آدم لایق این هست که من بهش رای بدم و می‌خواستم بهش رای بدم. اما تصمیم گرفتم که خب لحظه آخر رای ندم و واقعیت اینه که بهش یه شانس بدم. البته اینم در نظر بگیریم، آدم جای حقو باید در نظر بگیره که اونم یهو توی در حالتی که توی چی میگن شرایط موضع
قوی بود یهو رفت تو موضع ضعف. یعنی سعی کرد که شاید هر کسی کنترل روانیش یه جوریه، سعی کرد دیگه تو اون لحظه تنها دفاعی که داره از خودش شاید مثلا توهین کردن بود و خب نزدیک کسی که راحت تر میتونست بهش آسیب بزنه و بیشتر ازش حرص داشت اون لحظه شما بودی. همه روز اول اومدن گفتم ما اینجا برای پول نیومدیم، ولی ما هممون برای پول اومدیم. چرا؟ به خاطر که بازی با پوله. آره دیگه، مگه تو اگه نبود خب میرفتیم. پول همون روز دیدی بچه‌ها میگفتن پول چیزی که همه رو عوض میکنه و میخندیدن، مسخره میکردن، ولی به 2 روز نکشید عوض شدن. الان روز به روز داره خزانه پول بیشتری میره توش. دیشب شد 36,000 تا 36,000 تا پول زیادی، حالا تا روز آخر شاید بشه 100,000 دلار. درسته؟ پس این وسوسه انگیزه برای همه. اصلا من حتی اجازه سوال ندارم که شما در خزانه چی کار کردی. چون شما خزانه تمام اختیارش دست شما و من موظفم به کسی که میره تو خزانه احترام میذارم. اوکی؟ اما با این قسمت جاش مشکل دارم. من اجازه ندارم بعد از اینکه اومدم از خزانه بیرون به افراد وایب اشتباهی رو القا بکنم. واقعیت اینه که مثلا من خودم به سروش اعتماد دارم، نمیدونم همون وایبی که نسبت به مسعود دارم که برام صده و اعتماد بهش دارم، اون وایبو به سروشم واقعیت دارم. مسعود که شروع کرد صحبت کردن دیگه من احساس میکنم که سروش و به خاطر این قضیه اینو بیان که نمیتونن دیگه قایمش بکنن، نمیتونن دیگه چیز بکنن و باید بپذیرن این مسئولیت رو. یه ذره گوش کن، من طرفداری نمیخوام. چی شد که محسن اومد این حرفو زد؟ محسن جایی رسیده بود که دیگه داشت از برنامه خداحافظی میکرد و حس خیانت بهش دست داده بود. دوست کسی که برش در اتاق خزانه باش بود به قولی که به هم داده بودن عمل نکرد و تازه رفت بود بهش رأی هم داده بود. بابا همه بلا رو اول اون سر اون آورد. تو اینو نگاه کن. آره راست. دیروز اینجوری بود که برای من سفید شد چون که ترجیح داد که داستان خزانه رو برای من تعریف کنه، برای من بگه من اشتباه کردم و اصلا خورده ناراحتم، چیکار باید بکنم. و به نظر من خیلی کار خوبی کرد که به روزا گفت. حالا این که از نظر بقیه مثلا کشیده زیر محسن یا مثلا به محسن نگفته و اومده خوش رو سفید کنه، من اصلا در مورد نظری ندارم، ولی نظر من اینه که کار خوبی کرد و الانم توی اون عذاب وجدان است که احساس میکنه بچه‌ها مثلا روش گارد گرفتن و خب خیلی هم گارد گرفتن به خاطر اینکه حالا یه سر میز عصبانی شد یا داد زد یا هر چیزی. تو 72 ساعت تو این ویلایی، تو این 72 ساعت روز اول توی اون چالشی که با هم داشتیم قاطی کردی، حرف رکیک زدی، یک بار با همه بچه‌ها بحث کردی، گفتی نمیدونم شما این رو میگید، یه چند تا کلمات خیلی زشت به ساحل پریدی، تو نمیدونم نباید با تبهکار بگی. حالا کاری ندارم، یه وجهی اونجا گذاشته است. بعد پا شدی معذرت خواهی کرد. فرداش رفتی تو خزانه با محسن، اومدید ما رو گمراه کردید، رفتیم توی راه دیگه. پس فردایش می‌خواستیم بیایم رأی بگیریم، نگفتی، من اومدم در آوردم، بعد به بحث کشید و اصل داستان رو مجبور شدی بگی. از در مورد محسن یه بی‌معرفتی کردی، رفتی رازش رو که بین خودتون توی چیز بود به روزا گفتی بدون اینکه محسن بدونه. اومدی سر میز، کوبیدی رو میز جلوی چند تا خانم، فحاشی هم کردی. از اون برم رفتی یک رأی به جای اینکه شما اصلا نیاز نبود رأی بدی، که شما خودت در مزان اتهام بودی، همین که کسی بهت رأی نداده بود رفتی خدا رو شکر میکردی. روزا اینا هم که خودشون به محسن داشتن رأی میداد، پاشدی رفتی در کمال نامردی، اینه که دارم الان میگم، میخوام که ماجرا رفتی به محسن هم رأی داد. اومد گفت چی کار کردی؟ من بهش گفتم که من به شما رأی دادم. گفت چرا؟ گفتم به این دلایل. با صداقت بهش اصلا میتونستی هم نگی حتی. اصلا میتونستم بگم نه من به شما رأی ندادم. چرا؟ مثلا چه میدونم، به تبسم دادم، به سوال دادم، مثلا ندادم. ولی اینو بهش گفتم و اصلا وقتی که این حرفا رو زد همینجوری جا خوردم. گفتم تو همه این مدت وایساده بودی که ببینی منو چی اذیت میکنه، اونو پیدا کردی به اومدی اینجا میگی. دیشب محسن یه کاری کرد، من میدونستم هر کی این در بره بیرون من اشکم میریزه، چون من آدم احساسی ام، ولی دیشب یه کاری کردش که من ناراحت بودم ولی اشکم واسش نریخت. هیچکی اشکش نریخت واسش. آره
چون از روز اول از حسایی که ازش گرفتم مطمئن بودم که اومده اینجا داره بازی میکنه و مطمئنا دیشبم داشت با من بازی میکردش. حتی بعد اینکه این حرفا رو زدش از بقیه معذرت خواهی کرد، از من معذرت خواهی نکرد. من خیلی ریز بینم، همه اینا رو توجه میکنم. روی میزم موقع خدافظی همه دارن بهش میتوپن و بعضی ازش ناراحتن. بازم با این که من ناراحتم گفتم من حرفی ندارم، امیدوارم که موفق باشی. خوشحال شدم از آشناییت و باز میاد توی گوش من به من برمیگرده میگه که امیدوارم ببری. و صبح من از خواب بیدار میشم. مگه توی بازی نیستیم؟ مگه تو 10-15 سالم من بزرگتر نیستی؟ این رفتار تو خیلی زشته که داری با من میکنی. صبح خواب پا میشم میبینم برداشتی منو آنفالو کردی، منو بلاک نکردی که منم از فالوینگای تو در بیام. مگه من طرفدار تو ام آخه؟ پس تو اومده بودی اینجا با همه ماها بازی کنی و من امروز که همه پلانا رو کنار هم میذارم میبینم که خوشحالم از انتخابم. انرژی خوبی داشت. خب انرژی خوبی داشت و من تا لحظه آخر که داشتش هضم میشد واقعا باورم نمیشد. یعنی لحظه آخر بود یه چیزی گرفتم که گفتم داره میچرخه. اصلا یه جوری تعجب کردم اینجا داره چه اتفاقی میفته. سلام، چطوری؟ بچه‌ها مگه بازی ها میدونین چیه تنابو برداشتی؟ بذار بازی کنم. خب بازی میکردیم مسعود جان. نه توضیح بده به بچه‌ها. من خواستم ببینم قلهش چطوریه. تو دیروز خودتو نشون دادی با این پرتابه. بذار توضیح بدم. دیشب خوب خوابیدی؟ نه خیر. این سروش همیشه ناراضیه. چرا؟ تو که باید خوب خوابیده باشی. یه سری اتفاقاتی شب افتاد که یه ذره استرس وارد شد به جمع. گفتیم بیایم یه بازی شروع کنیم دوباره خوشی داشته باشیم. شب بعدش دوباره آره بیاد ایشون بزنه. خب حاضرین بچه‌ها؟ بله. توضیح بدم بازی رو. مسعود جان شما نمیخوای توضیح بدی؟ اصلا چه جوری بازی میکنن اینا؟ مثلا ما در حضور شما میتونیم توضیح بدیم. خواهش می‌کنم نفرمایید. خواهش می‌کنم بفهم. سه تا گروه شید لطفا. من انتخاب کنم؟ منو تو انتخاب کن. منو تبسم تمیزا منو تبسم آبی سبز قرمز. خیلی جالبه. دیروز هیچ کس انتخابی نداشت از هم گروهیش. همه گفتن نه اوکی ما با هم با هم. امروز تغییراتی دارم میبینم. هاشم کو؟ هاشم دایی. بچه‌های پشت صحنه. نیماه. اونم لوکاسه. بچه‌ها انتخاب کردین؟ به رنگا ایستادیم. الناز، سروش، ساحل، روزا، سحر، مسعود. اوکی. هر گروهی که توپو بندازه داخل اون حالا سوراخ برنده $200. برو بالا. $1000. اصلا خانم خیلی $1000. زیر بغل من. برنده $200 میشه. درست گفتم. بچه‌ها 3 تا رنگ توپ داریم اینجا. شما هم که هم تیمیاتون رو انتخاب کردین. 3 گروه شدید. گروه قرمز الان روزا، سحر، مسعود. گروه سبز هومن، تبسم، امیر. گروه آبی الناز، ساحل، سروش. اینم توپاتونه، دست منه، بهتون میدم. همزمان 3 تا توپو من میندازم توی این صفحه. همزمان با هم دیگه جوری کنترل میکنید که توپا از اون داخل اون سوراخی که توی این صفحه است بیفته پایین. ولی اگر خارج از صفحه بیفته همه با هم که نمیشه که. چرا نمیشه؟ چالشش با همینه دیگه. همه با هم هر کی میخواد توپ خودشو بندازه، یکی میره این ور. مگه همتون یه تیم نیستی؟ یه سوال، اون پولی که برده میشه یعنی هر تیم ببره پول مال خودشه یا میره تو خزانه؟ هر تیمی اگر بندازه برنده $200 و اگر بیفته خارج از این صفحه یعنی بیفته زمین از خزانتون $100 کم میشه. هر رنگی طلا به خودشو برداره. من یه کفشمو در بیارم چون فکر کنم نمیشه. آره کفشتو در راحت باش. بچه‌ها میبریم بالا. استاد دیروز چون بازی رو برد داره از تجربیاتش باخت. خب ما بردیم. بریم 1 2 3 اول صبر کن. صبر کنید بچه‌ها. ما اولین بچه‌ها صبر کن. اولین چی با شلش کن بیاد بالا. مگه بیاد بچه‌ها شما بیا من نمی‌دونم میذارم بریم. اصلا راه همه پایی گیر کرد. قرمزه گیر کرد. ای وای خدایا سال تا بکش بالا. میشه توپا رو ببینید روی این صفحه؟ الان تا بکش بالا. اون بریم. خدایا. خب اجازه بده. قرمز دستاشو بندازه. قرمز یه دونه افتاد. شما انداختی ما که اصلا چرا اینجوری می‌کنی؟ قرمز یه دونه انداخت. الان توپمون رو دوباره نمیدین؟
پسرا بدین بالا شما بدین پایین که سبزه بره تو. بدین پایین شما این ور. آها خب. وایسا آبی هم بیاد. حالا بدین شما پسرا پایین. امیر بده پایین. امیر بده پایین دستتو. امیر آها. دستتو بیار پایین. خب الان خوبه. نه دیگه انداختیم سبزو. اجازه بدید. انداختیم چیه؟ ما انداختیم، گروه ما برد. بابا می‌خوای بریم تیمت مگه بریم. آروم بگیر هومن. نه حس برنده شدن من دوست. الان افتادش از توی دایره. اوکی $200 الان. حالا گروه سبز برنده شد. درسته؟ گروه همیشه برنده. از اول دوباره شروع قرمز می‌کنیم. من نمیدونم چرا اینجوری پرتش کردیم بالا. خب چند دو سه قرمز. سه بار تکرار میشه بچه‌ها. دیگه همینه که همون با همین. خب الان داره صندوق جمع میشه یعنی چی؟ اذیت نکن. ما 200 بردیم اینا 100 باختن. خلاص ادامه بازی. سکوت رعایت کنید. بریم برای بار دومه ها بچه‌ها. توجه کنید. 1 2 3 ببین نه. آها آفرین الناز داره خوب بازی می‌کنه. شما برید بالا. نه یه دفعه نزنی، یه دفعه نزن. یه دفعه نزن مسعود. قرمز رو بندازم. باشه میندازیم. آروم. الان آبی رو فقط ببرید. الناز داره خوب بازی می‌کنه. آروم مسعود خیلی سفت می‌کشی. آروم. من دارم قرمز دارم. اصلا فقط قرمز دارم. آبی پایین. بذار آبی بره بچه‌ها. حالا قرمزمون اومد. یه لایی هم میزنه. آبی بود بازی تموم شد. الان $200 آبی آوردن درسته؟ سبزم $200. سری سوم ها. پرت فقط نکنید یهو. حاضری؟ برو چون این ورودش دست منه، من خیلی راحت میتونم کنترلش کنم، فقط اجازه بدید. وقتی سمت شما دوتا میاد الناز و تبسم بدید پایین. من میندازم نگران نباش. من همه چی خوبه اینو سبز آبیو ببرید. خوبه فرق نمیکنه بچه. آبی آروم تکون نخور. تمام. سه دورمون تمام. $600 بردیم، $100 کم. خب ولی در نهایت تصمیمش با خودمونه دیگه. نه کی گفته؟ یعنی چی؟ یعنی الان ما میخوام خودمون رو بزنیم تو خزانه نمیشه. آخر سر میدیم به همه بزنیم بره. چقدر شما با هم واقعا اتحاد داریم. باری کلا امیدوارم معلومه چقدر اتحاد دارم. میریم سراغ بازی دوم. به این صورته که الان دیگه یه تیم میشید، کلا همه با همید. خب یعنی دیگه یارکشی نداریم. من این 3 تا توپو میذارم دوباره توی این صفحه. زیر 30 ثانیه 3 تاشو بندازین توی سوراخ، به خزانه $300 اضافه میشه. اوکی؟ 1 2 3 زیر 30 ثانیه ساعت گرفتم. از این اولیه رو بندازیم. زمان بخریم. الان سبزه بچه بذار سبزه هم آبی وقتی بیدید دنبال سبزه میره. بزنین آبی بره. آبی رو بدم بده پایین تبسم. بیا. خب یه لحظه آروم هولا. حالا قرمز تموم. صورتی هم رفت. یه لحظه. یکی یواش بریم سبز بیارید. بیا بالا. باریکلا. خب وایسا. من تو بیار پایین. تو دسته رشید. عجله تبسم نکن. نرو بالا. یه دستم پایین. بچه‌ها 5 تمام. بچه‌ها یواش. 3 من به همتون واقعا افتخار البته چقدر بردیم؟ البته 300 تا. یه بار دیگه بریم زیر 20 ثانیه. بیست نمیشه خدایی. اینم 300 تا دوباره به خزانه اضافه میشه. حسابدار گروهتون تیمتون یه 500 از قبیه 300 الان 800 تا. حواستون باشه. بچه‌ها تو نوتاتون بنویسید. پیشونه زیر 20 ثانیه. فقط دلم میخواد بشه 21. دیگه مثل سری قبل ارفاق نداریم. 1 2 3 برید. با هم حالا بچه دوتای بالایی رو باید بیاریم حتما. تبسم نرو. برید ببینم چیکار نه قرمز رو باید بیاریم بچه. قرمز رو بیاریم. برو در میاد. 20 ثانیه است بچه‌ها. پایین ببین چه قرمز بدو بیا بچه‌ها یواش. بچه‌ها آروم. 1 نمیشه 20 باشه. خیلی خیلی بود. آره موافقین یه 30 ثانیه دیگه بریم؟ بله جایزه میبریم. بریم 30 ثانیه 30 ثانیه که واقعا هیجان دارید باید داشته باشین ها. 1
2 ببینم اتحادتون به چیکار الناز می‌کنه. گوش بدیم بچه. دیگه الان اتحادتون رو میخوام واقعا ببینم. 1 2 3 برو شروع شد. برو ببینم. بدو با هم دیگه مچ بشید. بچه آبی رو نگاه کنید. بذار اینو فعلا که این صورتی رو بنداز. شما بدین بالا این بره. خب بیا صورتی رو خراب کردی. بیا صورتی رفته بودا. سبزم داره میاد الان. بچه ها بدوید داره تموم میشه. چی کار دارید میکنید؟ امیر رضا یهو خالی میکنه. بچه ها 3 2 1 مگه یعنی 10 ثانیه دیگه هم بهتون تایم دادم. نه راه نداره. سهر میخوای حساب کتاب کنی؟ 800 تا دیگه خدا بده برکت. بچه ها اول از خزانتون $100 که کم شد به خاطری که توپ قرمز افتاد سمت. اوکی مشکلی نداره. 2 بار یعنی تیم آبی توپو انداختید و برنده $300 شدید. بله. شد چقدر؟ ببخشید $200 شد چقدر؟ $400. آبی 2 بار سبزی یه بار 200 تا 400 تا 100 تا هم کم شد 500 تا 300 تا هم دست جمعی انداختیم. یه 300 هم 800 دست خدا جمعی بده شد برکت 800. داریم. خب بچه‌ها خوش گذشت بهتون؟ عالی. دوست داشتید؟ انرژی گرفتید؟ یعنی برای شب آماده این؟ چی کارمون دارین؟ دیگه بریم ببینیم شب چی پیش میاد. اوکی بریم. در این بازی به نوبت هر کس 2 حقیقت و 1 دروغ درباره خودش میگوید. بقیه دوستان باید حدس بزنن کدام یک از این جملات دروغ هستند. خوش بگذره. از کدوم بر دوست دارین بچه‌ها؟ خب باید یکم فکر کنیم. آره. میدونم. من الان نمیدونم چی باید بگم. بعد فکراتون رو کردیم. 2 حقیقت و 1 دروغ و ما باید بگیم که کدومش دروغه، نباید بگیم کدومش درسته. آها. فکراتون رو کردین، از هر طرف که دوست دارین شروع کنین. بگم بفهم. من آدم به شدت احساسی هستم. یک بار چیز بعدی دروغ یا راست فکت بعدی، من یه بار توی دعوایی که چاقو کشی بوده شرکت کردم و سومی رو یادم رفت. اولی چی بود؟ احساسیه، به شدت احساسی. آدم احساسیه. آدم احساسی هستم. یه بار توی دعوایی که توی چاقو کشی بوده شرکت کردم و به شدت خونه کر و کثیفی دارم. خب دیگه شروع کنید دیگه، از این ور یا از این ور. دومی دروغ. خب نه. آها میخوای بگی. خب دومی دروغ بود. چی بود دومی؟ چی بود؟ چاقو کشی. چاقو کشی. اوکی. چاقو کشی. من احساس می‌کنم خونه‌اش کثیف باشه دروغه. من اوکی. احساس میکنم شما هم تو دعوای بودی هم احساسی هستی و خونه کثیف اشتباس. خب من بین احساسی و خونه کثیفه موندم، یعنی خونت کثیفه دروغه. چاقو کشیه من میگم. چاقو کشی. دروغ. منم نظرم با سحر چاقو کشیه دروغه. اوکی. بگم الان باید بگم. چیز نگو. همون چاقو کشی. چاقو کشی. خب الان باید بگم یا میتونم آخر بگم؟ بگو دیگه. دیگه الان بگو. من خونه کر کثیفی دارم موندم. خدای نیا کن شورش. سگا بازی میگم موقع شورش دادن. نفر بعد کی دوست داره بگه؟ البته اینو ببخشید اضافه بکنم که خودم چاقو نکشیدم، روم چاقو کشیدم. بچه درگیر شده مشخصه. بگم. بفهم. توی برنامه تلویزیونی شرکت کردم. یه عدول خیلی بزرگ بهم دادن. یعنی چی عدول؟ جایزه. یک اعتیاد داشتم. اعتیاد خیلی زیاد. یکی دیگهش بین یه زن و شوهر رو به هم زدم که باعث طلاقشون شد. چقدر خوب گفتی ولی دقیقاً چی من فکر میکنم شما بین یه زن و شوهر که به هم زدی که باعث طلاقشون شد دروغ شماست. راست شما دروغ شماست دیگه. آره دروغ. منم همین فکر رو میکنم. یه دونش بین دروغه زن و دیگه. شوهر به هم زده که باعث طلاقشون به نظر من اعتیاد دروغ. سروش. اعتیاده میتونه، اون یکی بین زن و شوهر به هم زدن هم میخوره به. خب یکیشو باید بگی تو. میخوره به. یکیشو خب برای انتخاب کنه. خب اون یکی اعتیاد نداشتی.
خب اعتیاد داشتی. اعتیاد داشته دروغه یعنی؟ نه اون دروغه چیزه بین زن و شوهر به هم زد. آخه اعتیاد به چی منظورته دقیقاً؟ هروئین. آها. هروئین زیر شیشه گود میکنه؟ نشونه ها رو ببینیم. گله داداش. اسم نبریم. خب اونو نمیتونم تشخیص بدم ولی اون اولیه که تو برنامه شرکت کردی به نظر من دروغه. یعنی شخصانه نمیتونید فقط جایزه درستشو بگو. این میشونم یادم میره. تو درستشو بگو قاعدتا دروغشو نگو. خب وایسا تو واسه فکر کن الان جان تو آماده ای؟ نه واقعا. میخواد روزا میخواد بگه. آقا این که با هنوز نگفتین که شما باید یکی یکی بگین. این که باعث طلاق شدی. دروغه؟ خب اعتیاد دروغه. شما؟ من به نظرم طلاق باعث طلاق کسی نشده باشی صرفا. شاید حالا معتاد بوده باشی. تبسم چی گفتی؟ چیزی نگفتم. خب بگو دیگه الان کدومش؟ سخته. خب فکر کن. برام مهم نیست. نه. احساس میکنم که جفتش دروغه، هم اعتیادتون همین که باعث جدایی شدین، ولی جایزه راست ولی نمیتونم بینشون انتخاب کنم واقعا. نه فقط اونی که بگم الان. آره بگو دیگه. فقط اونی که بین یکی رو به هم زدم دروغه. ما درست گفتیم. اونقدرم که فکر می‌کردم بد نیست. خب دوست داری در موردش حرف بزنی اصلا؟ اصلا نمیتونم تصور بکنم. یه دوره‌ای تو زندگیم اتفاق افتاد که من حالا از کوچیک کوچیک شروع شد دیگه رسید به جای سخت. تا دیگه منو پلیس گرفت، یعنی بالاجبار بود. پلیس گرفت، رفته بودم موادمو بگیرم، پلیس منو گرفت و دیگه اونجوری فاش شد قضیه جلو همه که مواد مصرفی من چیه و من بالاجبار ترک کردم و یعنی خودت نمیخواستی ترک کنی به اجبار نه دیگه که من عاشق مواد بودم اون موقع، اعتیاد داشتم. طولانی بود اون داستان، چندین سال توی این قضیه بودم و بعدش دیگه NA و بعد از که NA رفتم شروع کردم به ورزش کردن و الان 12 ساله که من پاکیدم. آفرین. درود بر تو. آفرین. خیلی شخصیت قوی داری واقعا. آره من یه دوره‌ای تو زندگیم این اتفاق افتاده بود، اعتیاد پیدا کرده بودم، ترک کردم. خب سختی خودشو داشته، آره اصلا اینجا جاش نیست که بگم. و الان خیلی راحت جلو همشونم، جلو همه بچه‌ها گفتم که من اینطوریم، من اعتیاد داشتم، رازمو گفتم، نمیدونم فلانو گفتم. خیلی صاف و صادق از روز اول باشه، خیلی صاف و صادق بودم. صاف و صادق اومدم جلو خودم، واقعا خود واقعیم، اینجا نقش بازی نمی‌کنم. من از 18 سالگی تا 22 سالگیم خیلی الکلی بودم و گذاشتم کنار. دومیش یه بار اونقدر عصبانی شدم که خوابوندم محکم تو گوش دوستم و واقعا از دماغش خون اومد. سومیشم با یکی از دوستام 3 صبح پا شدیم رفتیم مچ دوست پسرشو بگیریم، قلاب گرفتیم، بعد دیدیم دختر اونجاست، ماشینشو خط انداختیم و لاستیکشو پنچر کردیم. آفرین. عالی بود. من بگم من فکر کنم دومیه دروغه، اونجوری که تو رو میشناسم. میتونی عنوانش کنی بگی کدوم بود؟ همون که خوابوندم تو گوشه. آره خوابوندی تو گوشه، چون شما تو شخصیت اصلا اینو من نمیبینم. از عصبانیت زیاد نمی‌کنی این کار. شما نهایت عصبانیتت هم این کارو نمی‌کنی. من نظرم برعکس، شما قطعاً تو زندگی تو گوشه یکی زدی، من میدونم اصلا میخوره بسید. آره من فکر میکنم الکلی نبودی 18 تا. اولی دروغه. خب به نظر من چک و نزدی. چیز بودش اولی، نه دومی دروغه. اولی چی بود؟ حواستون جمع کنید. وقت برنامه میرسم، وقت برنامه میرسم. الناس شما نگفت فکر کنم. اولی دروغه، الکلیه. فکر کنم سومی دروغه. خب خودت بگو. این که زدم تو گوش دوستم دروغه. دیدی گفتم؟ خدا من اصلا بس ولی ماشین رو خط انداختم، لاستیکم پنچر کردم. خب حالا میخوای از اعتیاد خودم گرفتم واسه دوستم. نه مثل الان دیگه فکر نمی‌کنم حالا اون لایف استایل رو داشته باشه. نه اصلا من الکل 6 ماه یه بار چی بشه خیلی مهم باشه بخورم. آفرین آفرین، براو. آره دمت گرم.
میشه از من به چرخ اونور بله نه واقعا نمیشه. آماده هستی؟ من نه آماده نیستم. بله. خب بیا من بگم. بیا من بگم. الان یادم تا یادم نرفت. خیلی آدم منطقی‌ام، خیلی آدم خجالتی‌ام و عاشق پادکست گوش دادنم. خجالتی که نیستی. به نظر من آدم خجالتی نیستی. خب پادکست که همش گوش میدی. پادکست رو که گوش آره دیگه میدی. منطقی هم که میدونیم هستی. که گوش میدی. خجالتی نیستی دیگه لابد. من کپی پیست گفتی آدم منطقی هستی یا نه؟ منطقی هستم، پادکست خیلی دوست دارم گوش میدم و خیلی هم خجالتی‌ام. نه خجالتی نیست. خجالتی رو یعنی حتی خجالتی دروغه. دوست داشتم اونم بهت نسبت بدم چون همش بهت میخوام بچه منطقی هستی، هم خیلی پادکست که دیدم مرتب گوش میدی، حتی دوست دارم خجالتی هم بهت چیزون چون من خودم مرتب خود هومنم خب حالا تو دیدم یکی دیگه دروغش در بیار. اگه راست میگی دروغش در بیار. باشه سومین گزینه فکر کنم. نه آره دیگه سومیش سومین پادکست بود دیگه. نه دومی بعدی که دوباره که گفت دومی چی گفت؟ پادکست. الان بگو چی به خدا گفت؟ یادم نیست. ولی خب برای چی داری میگی اولی دومی؟ نه منطقی هم هست، پادکست هم که میگه گوش میده، پس سومی. اما که من گفتم خجالتی. خجالتیه منم. خجالتی دروغه؟ دروغه. پادکست گوش دادن دروغه. نه منطقی دروغه. من اصلا آدم منطقی خیلی سعی میکنم باشم ولی آخرش هم خراب میکنم، نمیتونم باشم. اون دو تا نمیخوره. نه خب نمیتونم دیگه، سعی میکنم باشم. صحبت کردم خیلی منطقی. خیلی سعی به نظر میای. خیلی به سعی نظرم نه میکنم. حرفایی که واقعا منطقی بود و من خودش هم منطقی صحبت کرد با من، حداقل هم منطقی من چیزایی که میگفتم رو اصلا از نظرات خودم گوش میکنم. من حالا یه ذره فکر میکنم اصطلاح غیر منطقی چیزه، فکر میکنم من زود جوشی یکم. آره منطقی هستی. آره. زود جوشی. نه غیر منطقی نیستم ولی به خودت بیشتر رو گفتی. حالت نه احساسی ام. یعنی تصمیماتم بیشتر میره، حتی منطقم هم میره سمت احساسه بیشتر شاید یه جایی. بعد اینا با هم تناقض پیدا میکنه دیگه جرقه میزنم دیگه، نمیدونم چه گلی سرم بگیرم. توسم شما نمیخوای بگی؟ میشه یکم دیگه بگم؟ نمیشه دیگه شما یکم دیگه اوشون بچه‌ها شما بگید. بخوا بچه. از اون بر بگید. الان الناز اونور هنوز داریم و سهر بگه ایشون بعد گفت بریم. فکر کنم. تو رو خدا. من یه دوره طولانی کلا چیز بودم، خیلی اعتقاد داشتم و نماز میخوندم و روزه و اعتکاف و خب از این کارا به شدت و مثلا هر چیزی رو مثلا میدونه فکر میکردم این گناه اون گناه، خیلی رعایت میکردم. یکی دیگه هم این که به مدت یه هفته 2 هفته از مدرسه اخراج شدم. یه مسئله دیگه هم اینه که به شدت یعنی یه تایمی بیماری اعصاب و روان داشتم و قرص مصرف میکردم. قرص چی میخوردی؟ قرص اعصاب روان. چند تا مینداختی بالا؟ یعنی یه تایمی رو تو مثلا بیمارستان بستری بودم. آها. من فکر کنم همین گزینه 3 دروغ. آره بیماری دروغه. من فکر میکنم اولی. نماز و اینا. آره. خب تو نمیتونم بگم یادم. نماز و روزه بابا بیا خودت بیرون، بیا تو بازی. اعتکاف میرفتم مثلا سفت و سخت. اون دومی چی بود؟ دومی هم مدرسه یه بار اخراج شدم 2 هفته. نه اولیه پس. حالا دیگه آخری هم گفتی بیمارستان بستری بودم. بیمارستان بستری نبودی ولی شاید مثلا مشکلات روحی و اینا داشته باشی. خب پس میشه تو الان میشه اولی. منم بیمارستان بستری نبودی. خب کدومش دروغه؟ خب اگه جزء اعترافت بیمارستان بستری بوده اون چیزت فکتت اون میگم دروغ. همه گفتین؟ نه روزانه توسم وسطی دروغ. کدومشو گفتی؟ اخراج بیمارستان دروغه. بستری بودم. منم میگم بستری اخراج بودم، شدی هنوزم دروغه. خیلی حرف فکرم درگیر خودم. اخراج شدم دروغه. آوردی میشه اینجا بستریش کنیم. خب بگم همون که بیمارستان و اینا بستری بودم دروغه. توسم میگه وسطی دروغه. ولی اون 2 تای اولی واقعا راست بود. واقعا یه تایمی اصلا نماز میخوندم. ببین حجابی نبودم ولی اعتقاد خیلی داشتم به شدت. یعنی تو مدرسه هم کلی مثلا جایزه دارم، مثلا روزه میگرفتم از کلاس اول. مثلا یه تایمی بود که مثلا کارت صدآفرین میگرفتم واسه نماز و روزه و اینا. میرفتم نماز میخوندم، امتیاز میگرفتم، همیشه اعتکاف هر سال میرفتم. مثلا تو دبیرستانم اینجوری بودم، هیئت میرفتم و از این فازا. و اخراجم شدم به دبیرستانی که بودم، دوم دبیرستان بینیمو عمل کردم.
بعد 2 هفته اخراجم کردن، گفتن تو بدآموزی داری واسه بقیه بینی تو عمل کردی و بچه‌های دیگه خانواده‌هاشون اعتراض کرده بودن که این چرا بینیشو عمل کرده. بچه‌های ما هم اومدن گفتن ما هم می‌خوایم بینیامون رو عمل کنیم و به خاطر اینکه ابروامو برداشتم اخراجم کردن. گفتن تو بدآموزی کردی تو. شما به هر حال داشتی ادامه میدادی همینجور دیگه، اونا ترسیدن بکنم. واقعیت این شکلی بود. تبسم میخواد بگه بچه‌ها. من میگم فقط ممکنه گزینه خودم وسطش یادم بره، نمیتونم. من گزینه‌های خودم رو یادم میره هر ایشون ورژن تکامل پیدا کرده سروش. کاغذ بدین حداقل. خیلی اون ماه دیگران رو یادش این مال خودش هم یادش خب الان میگم مثلا منو نزن چیز یه تصادف خیلی بد کردم تو بچگیم که باعث شد یه تایم خیلی زیادی یه چیزی از دست بدم، افسردگی شدید بگیرم، تو خونه باشم، حالم خیلی بد بود، قرص مصرف میکردم. دومیش این که پدر مادرم از هم جدا شدن، شرایط بچگیم خیلی سخت بود، خیلی اذیت شدم. و سومیش این که خیلی به خاطر اینکه آدمی هستم که خیلی زود اعتماد میکنم و نمیدونم یه مقدار احمق یا ساده، نمیدونم یه چیزی خیلی مثلا چوبشو خوردم مثلا همیشه. میتونم بگم اول دومی دروغه. خب پدر مادرت. منم میگم دومی دروغه، پدر مادرت از جدا شدن. به نظر منم به خاطر تناقضی که با رازه داره میتونه این دروغ یا این دروغه یا رازه دروغه، یکی با این دروغه. منم گزینه دوم که به سختی بزرگ شدی. نه پدر مادرت از هم جدا شدن. گفتم مثلا این اتفاق افتاد، نگفتم که بچه مثلا پول نداشتم. با مامان از هم جدا مثلا شدن. نمیشه. من بین گزینه 1 و 2 موندم دیگه. حالا 1 یا 2 بذار فکر کنم که داشت لیدر منم و زیاد چیز میکنی بهم دستور میدی. من میتونم فکر کنم. الان میتونم به شما هم بگم فکر نکنی. من فکر نمی‌کنم. خب من میگم اولی هستم. من نظرم عوض کردم. من گزینه دوم احساس میکنم که درسته. اولی دروغه. ببین اگه بخوام به خاطر مثلا میمیک صورت و بالی لنگویج و اینا بگم، حالا شاید هم اشتباه باشه، ولی تو گزینه سوم یه مکس داشتی، آب دهن تو قورت دادی و اینا، خیلی مثلا ذهنم به این رفت که اون دروغ باشه. ولی خب تا اونجایی که میشناسمت آره آدم صاف و صادقی هستی، یعنی این چیزیه که ممکنه. بعد یه ذرم کلیش گفتی، همه ما مثلا تو زندگی چوب یه سری چیزامون خوردیم. ولی اگه بخوام بر اساس حالا اون میمیکو در نظر نگیرم، میگم گزینه اول تصادفه. منم میگم تصادفه. تصادف. سومی دروغه که ساده بودم، چوب خیلی سال خوردم. اوکی بگم. بفهم. مامان که جدا نشدم، خیلی عاشق همم هستم. از بچگی هم همیشه با هم، یعنی من اول اینو گفتم یه جوری خودش چیز دیگه خودش آره یه چیز می‌خواست ما رو کجا. سومی درست بود که گفتم ساعت چوب خیلی سال خوردم، خیلی اذیت شدم. فقط بچه‌ها من یه اشتباهی که کردم، 2 تا دروغ گفتم. آقا این ببرید. این ببرید. سروش آرزوی ما شدی تو الان دیگه. تو این کاری کردی که سروش به همه خاطره شد. الان تو رو نیست. بعد یهو که شما گفتین 2000 افتاد، بعد دیگه نمی‌تونستم هیچ کنم. اشکال نداره. فقط ساحل شما نمیخوای بگی؟ من بخوام بگم مگر خیلی چالش داشت. من پدرم جانباز بوده و خیلی موجی توی جنگ بوده و از نظر اعصاب و روان خیلی درگیر بود. مدت‌های زیادی تحت مداوا و درمان بود و همونجوری بخاطر سر همین مسائل از دستش دادم. دومین مسئله‌ای که بخوام بگم اینه که بعد چیو بگم بهتون؟ استرس شدید گرفتم داشتم دروغ خیلی زرنگی. ببین سوال هر چیزی که حالا حتما هم نباید مثلا خیلی پیچیده شه، یه اتفاقی تو ذهنت بسازه. چیزی خودت میتونی بگی من یه آدمی هم که انتخاب یه تایم چند ساله‌ای خودم توی مرکز مشاوره کار کردم که مشاوره چجوری بهتون بگم، مشاوره قانونی، یعنی به یه سری آدمایی که مشکلات قانونی داشتن کمک‌های مشاوره حقوقی ولی خب مدرکشو ندارم. اونجا کار کردم. انگار همه رو داره حقیقت از زندگیش میگه. یه برادر داشتم که توی 3 سالگی فوت کرد. به نظر من سومی دروغه.
یه برادری که در 3 سال البته نه اینو سخت میشه دروغ، به نظرم دومیه. مثلا انقدر میبینی صورتت احساسیه من نمیدونم چی بگم، به بغضی به نظرم دومی. مشاور حقوقیه مثلا. آره منم مشاور حقوقی. من فکر میکنم اتفاق اول و دوم اساسا همون حسی که داشتی برای تعریف میکردی براش خیلی واقعی وسطیه نیست میشه. و اگه واقعیه که دومیه دروغه فکر میکنم. من میگم دومیه دروغه. هممون فکر کنم همین. منم همینطور. به من گفته بودی که پدرت فوت شده، خدا بیامرزتش واقعا، ولی راجع به دلیلش مطمئن نیستم چون بهم نگفته بودی و همین گزینه اول انتخاب. ولی خیلی سخت بود 3 تا گزینه‌ای هم که گفتی. بگم من تک فرزند بودم اصلا کلا. نه جالب. یه دونه تونم نه ولی آخریه یه جوری احساس آره بغض قبلی مونده بود. یه جوری واقعا گفت برادرم مثلا روم نشو بگم دروغه، گفتم خدا نکرده راست باشه اصلا یهو ناراحت شه. دمتون گرم که این بازی رو گذاشتید، خیلی بازی خفنی بود و خیلی لازم بود چون من اصلا نمیتونستم دیگه فکتی گیر بیارم، یعنی تموم شده بود چون چالشی به وجود نمیومد. ولی تو این بازی متوجه شدم که تو میتونی راجع به یه دروغ خودتو احساسی کنی، راجبش بغض کنی و بقیه رو فریب بدی و وقتی که بتونی این کارو توی بازی انجام بدی، توی سر میز شامم میتونی این کارو کرده باشی که همه چی فیک بوده باشه و همه این نظرها رو با این قضیه برگردونی و این بر من یه فکته که کار باحالی نبوده چون که متوجه شدم که فیک بوده سر میز شام. ولی چه حسی داشتم من نمیدونم متوجه شدی یا نه، داشتم دروغا رو میگفتم صدام داشت میلرزید، احساس می‌کردم الان میفهمید. آخریه رو کوتاه گفت، اونا رو گفت آخریه کوتاه گفت، یعنی همینه. رسید گفت فیلماتون ازش استفاده بعد تو کنید. کلا کانسپت رو عوض کردی، یعنی هیچ کس نمیتونست بفهمه. دیگه چون تو دو تا برادر تو ماشاءالله دل گفت. مثلا یه جوری دو تا دروغ گفتی نه؟ 2 تا دروغ یه راست گفت. بغض از قبلی‌ها واسه همین یادشم الناز شما موندی. میخوای خودم یه دروغ در مورد من ماهی 3 تا کتاب میخونم. چیزایی که تو ذهنم اومده واقعا خیلی چرت و پرته. نه بگوشون بگو. ماهی 3 تا کتاب میخونم. بچه دارم. دیگه آخه یه چیزی رو بگو. از کجا میدونی؟ از کجا میدونی؟ که سومیش دروغه ولش کن. یه چیز دیگه نمیشی. الان نمیتونم واقعا چی بگم حالا من یه راهنمایی میخوام بکنم. من هیچی من یه راهنمایی میخوام. خودم چی بگم به چالش؟ هومن جان برداشتم زدم تو سر هومن. نه هومن جان نمیکنم من این کارا. خب باشه بچه‌ها اجازه بدید. بچه‌ها یه بار داشتم آشپزی می‌کردم. دوستان آشپزی ریخ رو به هومن جان بچه‌ها یه لحظه اجازه بده. دارم یادش میدم عزیزم. یه لحظه اجازه بده. بیاد یه لحظه عوضش کنیم دیگه در مورد اینکه چه بلایی سرمون اومده حرف نزنیم. من یه چیز دیگه میخوام بگم. مثلا بگم دروغگو عرض میکنم خدمت شما. نه میخوام عرض کنم خدمت شما. کار اینجوری باید بکنیم. اصلا یه چیزی باشه که در مورد واقعا اون خصوصیات شخصیمون باشه، اون چیزی که در اینجا نوشته شده به خاطر اینکه ما بیشتر همدیگه رو بشناسیم. مثلا من میخوام یه 3 مورد در مورد خودم بگم، شما فکر کنید ببینید کدومش دروغه همون. حالا بر اساس چیزی که منو شناختید، من فکر میکنم که هدف این بوده ما از چیزی که همدیگه رو شناختیم، نه اینکه در زندگیامون چه اتفاقی افتاده. من میخوام 3 تا مورد رو بگم شما بدونید که کدومش دروغه. کاراکتر خودم اگه بخوام بگم، من به شدت آدم غیرتی هستم، به شدت خیلی صبورم و به شدت دعواییم. اصلا آخریه. به شدت دعوایی دروغه. آخری صبور و غیرتی بودن. آخه غیرتی بستگی داره. غیرتی منظورت چی میشه؟ غیرتی دوگ منظورته؟ از این غیرتیه که بزن گیر میدی مثلا چی بپوشی نه یا غیرتی نسبت حالا هر چیزی که تو دوست داری. ببین من تو ذهنت در مورد کلمه غیرتی چیه هر چی تو آخه میتونی. شما میخوای دروغ و راستش در بیاری. مثلا تو سگ تو دوست داری یکی با سگت بعد حرف میزنه رو اونم غیرتی اینجوریه. میشی، رو خانومت غیرتی میشی، غیرتی غیرتی تعصب
آره منظورم اینه که بحث غیرت، شخص غیرتی به نظر من کسی نیست که فقط روی پارتنرش یا مثلا رو زنش سر هر چیزی که در زندگی، هر کسی که در زندگی دوست داشته باشه غیرتی هستی، ولی از اون تعریف عام که مردم میگن با غیرتی فلان دنیا اینا رو من به نظرم شخصیت تو این شکلی. الان من برات غیرتی بودن تو رو من میتونم اینجوری معنی کنم که خیلی آدم چون با معرفتی هستی اینجوری که برای عزیزانت، اطرافیانت، کسایی که براشون اهمیت قائلی، حتی از ناراحت شدنشون عصبی میشی. این غیرتی بودن است. مثلا اجازه نمیدی کسی اذیتشون کنه، کسی حقشون رو بخوره. من اینجوری احساس کردم اینجا. من از شما میخوام که یکیش رو بگید که فکر میکنید سومی دروغه. تو هم غیرتی هستی، دعوایی نیستی صبوری. الان دعوایی نیست، صبورم خیلی هستی. دعوایی دروغه. شما غیرتی ولی بزنه زده. غیرتی دروغه. دعوای دنبال دعوا نیست. من توضیح دادم در مورد غیرتی بودن. اون غیرتی که ما فکر می‌کنیم نه، غیرتی که روی آدمایی که دوستشون داره براشون مهمه. سروش تو گفتی؟ اولین نفر گفت. من 3 بار گفتم. چون 3 بار اینجا شروع شد. هر آدمی گریه می‌کنه غیرت داره روی این دعوایی. اوکی بگو خودت. درسته؟ نه من دعوایی نیستم. خب دیگه صبور که بچه خیلی صبور بزن هستم ولی دعوایی. خب بیا دیدی گفتم بزنه بعد میزنه. الناس فکر کردی؟ دعوایی نیستم. مردا بزن هستن. دعوایی فکر کردی؟ آره بگم. میتونه نشونه گیری بچه الناس میخواد بگه لطفاً. من آشپزی فوق‌العاده‌ای دارم که هر کسی غذامو خورده تعریف کرده. عصبی نمیشم ولی به شدت عصبی میشم. یعنی یا نمیشی یا بشی خیلی عصبی. در حدی عصبی میشه اگر خیلی زیاد باشه حتی ممکنه قشم بکنم این وسط. 0% عصبی. عصبی شدنش هم به کسی آسیب نمیزنه. خودش قش میکنه عصبی. خب و اینکه همون یه چیزی که اول گفتم تو ماه 3 تا کتاب میخونم. آشپزیت دروغه. آره مشخصه دو تای دیگه راسته دیگه، هم کتاب میخونی هم آدمی هستی که اگه نداره چون یه بار گفتی که اگه حالا من فسنجون بلد نیستم تو چرا یه بار گفتی که چون یه بار قبلا گفته بودی که من عصبی نمیشم ولی اگه بشم میدونم که اصلا شخصیت اخلاقی. شما خانم ماهی 3 تا کتاب میخونی؟ یه کتاب آشپزی هم لابلاش بخون. من میگم این که دومی چی بود؟ دیدی یه دقیقا سناریوی این ور اون ور تکرار میشه. آره این که قش میکنه به ترتیب جا صندلی 3 ثانیه‌ای قش میکنه. آره میتونه تهش قش. این که قش عصبی میشه قش میکنه دروغه من نظرم. ولی من میگم آشپزیه. خب من بگم همه گفتن آشپزی. من کتاب میخونی ولی ماهی 3 تا نیست. همین دیگه یادمون میره دوباره عجب. دومی چی بود؟ انتخاب میکنم بعد میگم چی بود؟ شما گفتی؟ چیو گفتی؟ تو این برنامه روزی یه بار ویندوزمون اومد عوض کنه. همتون گفتی در مورد الناس؟ خوبی نیست. الناس خودت بگو. اونی که در حدی عصبی میشم قش میکنم دروغه. معلوم آشپزیش خوبه. خوبه واقعا. آخه ببین تو دیشب اینجا به من گفتی که من عصبی نمیشم ولی اگه عصبی بشم خیلی آدمه. قش نمیکنم. تشنج من گفتم قش ممکنه دروغ باشه. من فکر کردم حالا کی از همه بدتر بود اخلاقش؟ من دیگه خب حذفش کنم یه تعریف. من اگه بخوام این وسط الان به کسی گیر بدم و ایشونن که کلا اصلا تو بابا نبودن سروش در حدی که ایاش کردیم برگشت یعنی تروما تو این بچه نمیشه. سروش ما ایا قلبی کردیم برگشت یه دونه این بر یه وسط. مال من چالش برانگیز همتون فکر کردین. خدا وکیلی. دست شما در نکنه. من اگه پدر مادرم اینو ببینن گردن خواهش میکنم. والا اینقدر تروما فقط اینجا می‌خواست اعلام شه ما الکلی بودیم. الکلی اونجوری نبودم صبح پاشم بخورم. بودم تو اشغال و این چیزا. شما از هاشم هر کسی یه دوره ببین بچه داریم هاشم من زندگی خیلی خفن و خوبی داشتم
من مادر خیلی پدر بدی مادرم دارم. خیلی لاکچری بودن. لباسای قشنگی دارن. بچه بزن خودش بگه. تو جنگلای آمازون زندگی می‌کردم. آخه و 5 سال حموم نرفتم. بازم این که راسته. صحبت بعدیش اینه که خواهر برادرمو از دست دادم. تو هم بلایی ببین. 2 تا کفدار خواهر برادر منو خوردن. خب سروش فکر می‌کنی کدومش راسته؟ همه رو چرت گفت دیگه. ببخش همه رو دروغ گفت. جای یکی از دوستان و 6 ساله که همون نرفت. 6 سال همون نرفته همون ما راست گفت. همون ما راست گفتم. پیدا کردنه. بچه‌ها براتون سورپرایز دارم. سورپرایز چه سورپرایزی؟ هر وقتی که لباسش خیلی لاکچری خوشگله بعد بذار من برم وایسم که قشنگ دوربینا منو داشته باشم. چقدر زیبا. فداتون بشم. نه گل پشت رو نه. خانم اصل بچه‌ها خوبی؟ من میتونم یه چی بگم خدمتتون. من یه مطلبی رو اگه اجازه بدید خدمت دوستان و شما عرض کنم. بفرما. بابت دیشب میخواستم عذرخواهی کنم، اول از شما، بعد از بچه‌ها و از مخاطبا بابت اتفاقی که افتاد و انقدر میگم یه سری خط قرمزام رد شد که نتونستم خودم رو کنترل کنم و یه جاهایی از دست آدم در میره دیگه، چون همه چی واقعا رئاله اینجا و امیدوارم که درکم کنید و عذرخواهی منو بپذیرید و همین دیگه. خواهش میکنم. درود بچه‌ها. درود بچه‌ها. مرسی. خیلی خوب. برم سراغ سورپرایز. حاضرین دیگه ایشالله؟ بله. امشب یک میز شام براتون تهیه دیدم. تهیه دیدیم یعنی یک میز ضیافت خیلی خوشگل. قراره که در کنار همدیگه بشینیم کلی خوش بگذرونیم و بخش مهمش اینجاست که ازتون میخوام قشنگ دقت کنید. مورد اعتماد ترین فردی که قشنگ دقت کنید، مورد اعتماد ترین فردی که از نظر خودتون فکر میکنید کیه، اون رو انتخاب کنید که بیاد کنار میز شام امشب ما بشینه. روی فرش قرمز تمام مارشو میشه وسوسه میکشه تو رو عقب